سلام به مخاطبای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بریم با هم دیگه ویدیوهای امشب رو ببینیم. این ویدیو از شخصی به نام بلولاین پارانورمال هستش. اون یک امدادگر اولیه اهل تنسی هستش و معمولا در کنار محققای ماورطبیعی میره به خونه‌های جن زده و اونجا رو بررسی میکنه. اما به گفته گیج، یکی از وحشتناکترین پرونده هایی که داشته مربوط به یک تیمارستان یا یک زندان متروکه نبوده. اون توی داخل خونه خودش اتفاقاتی رو داره تجربه میکنه که باعث شده توی خونه خودش دوربین های مداربسته کار بذاره. خیلی زود دوربین یه موجودی رو ثبت میکنه توی تاریکی که قرار نبوده اونجا باشه. بریم ببینیم. در پشت اتاق خواب یه در سنگین بارها و بارها خود به خود باز و بسته میشه بدون اینکه کسی توی اون نزدیکی توی اون چارچوب دیده بشه. بلولاین این فیلم رو به عنوان فعالیت پولترگایست ثبت میکنه، همراه با صداهای پراکنده و سایه‌های مختلف. حالا شاید فکر کنن بعضی به خاطر اینکه باد داره میاد اونجا، اما اون گفته که هیچ پنجره اونجا باز نبوده. حالا دوربین یه چیز وحشتناکتر رو ثبت میکنه. ببینید. Entity that was far more terrifying. یک شبح رنگ پریده و تنومند از کنار دیوار یهو بیرون میاد و به سمت فضای غذاخوری میره. دوربین امنیتی حرکات شبیه انسان رو ثبت میکنه و هنگام حرکت یک کادر تشخیص سبز رنگ کنارش قرار میده، اما اینجا نمیدونم چرا قرار نداده. گیج متوجه میشه یه چیزی توی خونه هستش، میاد خونه رو بررسی میکنه و اینکه درها همه قفل بوده. خیلی میگن شاید این واقعا یه آدمه ولی دوربین خرابه و اینو داره اینجوری نشون میده، اما کاملا مشخصه که این آدم نیست. بریم ادامه‌اش ببینیم. اینجا اتاق بازی کودک این آقا هستش و داره نشون میده که اسباب بازی ها بدون هیچ دلیلی روی زمین میافتن و جریان هوا نمیتونسته اون در شیشه‌ای رو باز و بسته کنه و حتی نقص در دوربین هم نمیتونه همچین چیزی رو به ما نشون بده، چون کاملا چیزی که داریم الان میبینیم از سایه و دوده.
اگر دوربین خراب باشه حداقل یه قسمتی از بدنش نشون میده دیگه. حالا به نظر شما واقعا داره اتفاقات ماورایی توی خونه این آقا میفته؟ پاپا جک یک یوتیوبره که به همراه دوستاش تصمیم میگیره برن به یک خونه متروکه قدیمی که یک تونلی زیرشه. حالا صداهای عجیبی از این تونل شنیده شده و افسانه‌های زیادی است از این تونل و انگار واقعا از دل یک فیلم ترسناک بیرون اومده. برای اینکه چیزی رو اونا از دست ندن با خودشون دوربین مادون قرمز هم میبرن علاوه بر دوربین معمولی. حالا بیاد بریم با هم ببینیم که چی ثبت دوربینشون شده. What? Dude, right there. What do you mean? Right there. Something's in the rake's nest. No. What? Something's in the rake's nest. Dude, something's in the nest. Something's in the nest. Something is in the nest. نزدیک ورودی تونل یه چیز عجیبی دیده میشه. نگاه کنی یه موجود رنگ پریده خیلی استخونی که انگار روی 4 دست و پا حرکت میکنه. باعث میشه پسرها از وحشت هجوم بیارن داخل زیرزمین یا همون تونلی که اونجا بوده. Это еще более жуткое. Yeah, it's past 3 a.m., dude. What? It's past 3 a.m. Alright, guys, we're still moving through here. Come on. Let's go, we gotta keep moving. Yo. Something's down there. Something's down there. Don't move. Yo! Dude, I know what's down there. Don't move. Just don't move. Oh, yeah, something's moving. What is it? Go! بچه نگاه کنید یه موجوده کاملا زشت توی تونل دیده میشه. تقریبا شبیه همونی هستش که بیرون بود. بعد میاد دنبالشو میکنه. این خیلی ترسناکه. اونا به خاطری که وحشت میکنن از اونجا دور میشن. حالا خیلی هم میگن که شاید این یک چنگک واقعیه. نظر شما چیه؟ در بهار سال 2020 یه مادری با 3 فرزندش تو فضای مجازی فعالیت میکنن. اونا توی جنگلی که روبروی خونشونه یه چیزی رو دیدن که واقعا باعث وحشتشون شده. این خانم چون متوجه میشه اون چیز عادی نیست سری گوشیشو برمیداره و این ویدیو رو میگیره. حالا این خانم متوجه میشه که هر روز سری ساعت خاصی اون موجود میاد اونجا بلای درخت رد میشه. Forth in a terrifying, unnatural pattern. Talia, get over here. Can't even zoom in any closer. You see it? It just walks back and forth. Toothless criminal lives to fight another day. What do you mean toothless? Whoever picked this cookie is missing his 2 front teeth. But it's not like we're gonna go to the next big sale and find him. Damn it, that's exactly what we should do. Great, case closed. Then we still have to go do it. Case reopened. در آن سوی جاده دقیقاً یک شبح تیره شبیه انسان خودش رو مکرراً بین درخت‌ها نشون میده. به جای اینکه دور بشه در یک جهت حرکت میکنه و میسته و بعد میچرخه و دقیقاً همون مسیری رو که رفته طی میکنه و در یک حلقه مکانیکی بی پایان گیر میکنه. بهت ادعا میکنه که و هفته‌ها در طول روز و شب ادامه داشته. این فاصله که بینشون هست باعث میشه که اون نتونه چهره و ویژگی‌های اون موجود رو ببینه. حالا به غیر از این اتفاق دیگه میفته. سگش که اسمش کارما هستش یه شب میبینه نگاهش رو دوخته به اون جنگل و داشته توی تاریکی واق میکرده. بریم ببینیم. What's wrong, Karma? What do you see over there, bud? What do you see? What?
کارما بیوقفه به سمت محوطه تاریک واق میکنه و انگار که حس کرده یه چیزی درست اون سوی حصار کمین کرده. روز بعد بتس تلاش میکنه به تنهایی تحقیق کنه، اما ترس باعث میشه که اون قبل از رسیدن به درخت و مجبور به عقب نشینی بشه. توی آپلودهای بعدی اون توضیح میده که اولش نگران بوده که این شخصیت یه فرد گیج باشه یا مثلا دیوونه باشه یا نیازمند یه کمک باشه. برای همین تصمیم میگیره که شوهرش رو متقاعد کنه که باهاش به جنگل بیاد. وقتی که به محوطه میرسن، اونا موجود در حال قدم زدن رو دیگه نمیبینن، انگار ناپدید شده بوده. اما همین که اونا بین درختای انبوه فریاد میزنن، یه چیز هولناک از تاریکی پاسخ میده. بریم ببینیم. It's pretty full. Hello? Is anybody there? I'm so nervous. What was that? I don't know. Do you need help? لحظه‌ای که بتس فریاد میزنه کمک لازم داری، یه جیغ ترسناک غیر انسانی از اعماق جنگل بیرون میاد. این زوج وحشت میکنن و برای نجات جون خودشون از اونجا بیرون میرن. اما وقتی نگاه میکنن ویدیو رو میبینن که اصلا صدای جیغ توی دوربین ثبت نشده. حالا خیلی گفتن اگرم باشه اون صدای یه حیوانه. حالا همه این اتفاقات توی سال 2020 افتاده بوده و بتس اونا رو جمع‌آوری کرده بوده و بعد توی همون تایم اتفاقات ماورای زیادی توی خونش میفته که مجبور میشه اصلا از اون محله بره. بعد میاد توی سال 2025 این ویدیوها رو که الان گذاشته آپلود میکنه. حالا به نظر شما این موجود چی بود و آیا این ویدیو واقعی بود یا نه؟ توی کامنت برام بنویسید. این ویدیو از یک دوربین مداربسته هستش و چیزی که توی دوربین قراره ببینید شاید تو نگاه اول براتون خیلی عادی باشه، اما هرچی دقیق‌تر به این ویدیو نگاه میکنید این احساس ایجاد میشه که یه چیزی خیلی عجیب داره توی ویدیو اتفاق میفته. بریم ببینید. بچه‌ها دیدینش؟ اگر دیدید بار اول توی کامنت حتما بنویسید ببینم چند نفر تیزبین هست. حالا توی حرکت آهسته با دقت نگاه کنید. بچه‌ها یه ساختمون جلوی اینا فرو میریزه و این خانم با بچه‌هاش فرار میکنه. درسته که به خاطر اون آوار فرار میکنه، اما انگار یه چیزی هم میبینه. روی این ویدیو زوم میکنیم دقیقا یه چیزی دیده میشه شبیه یک سایه کوچیک که انگار از اون تیکه آهنا شکل میگیره. انگار اول جلوی دوربین شبیه یه تیکه آهنه، ولی بعد از چند ثانیه نگاه کنید حرکت میکنه شبیه یک سایه نامرئی میشه و میره. به نظرتون این چی بود که دیدیم؟ این ویدیو رو یه آقای گرفته و گفته که پسرش توی رودخونه یه جعبه شراب کهنه رو در نزدیکی یک رودخونه پیدا کرده. وقتی که درشو باز کرده دیده یک آدمک وهم آور قدیمی توی اون جعبه بوده. اون برمی‌داره اون عروسک رو میاره خونه. حالا ماها بعد پسر کوچیکش از خواب بیدار میشه و میبینه که روی ایوون جلوی خونه‌شون یه چیزی داره تغییر میکنه. دوربین امنیتیشون هم همزمان داره فیلم ثبت میکنه. بریم ببینیم. An hour later, nothing. And then you go a little bit further. And at 2:06, it opens up by itself. And that's his face facing us. توی چند ساعت اولیه این ویدیو چیزی دیده نمیشه، اما همینطور که به جلوتر میریم انگار یه دریچه‌ای باز میشه و یک آدمک ترسناک توش ظاهر میشه، در حالی که هیچ مزاحمی نزدیک ایوون خونه‌شون نشده بوده.
و چیزی که هستش میگن شبیه همون عروسکی هست که آوردن توی خونشون. خیلی گفتن حتما خودشون اومدن گذاشتن اینجا این عروسکو. اما چند هفته بعد دوربین داخلی اتاق خواب بچه‌ها یه چیز عجیب دیگه ای رو ثبت میکنه. یه پنکه برقی روی زمینه و به آرومی در سرتاسر اتاق داره میچرخه بدون که کسی توی اون نزدیکی باشه و بهش دست بزنه. اتاق خواب کاملا خالیه و پنکه طوری میچرخه که انگار یه دست نامرئی داره اونو حرکت میده. خیلی میگن این پنکه چون خارج از دوربین مقداریش ممکنه یه نفر داره اونو حرکتش میده. ممکن هست واقعا این همچین چیزی باشه و قضاوتش به عهده خودتونه. ولی اینا بعد از یه مدت تصمیم میگیرن که این موجود رو که از توی رودخونه به خونه آوردن رو از خونهشون دور کنن. حالا معلوم نیست که واقعا کار خودشون بود یا واقعا داشته این خونه تسخیر میشده. یه شخصی که ساکن فرانسیسکو در شمال برزیل بوده میگه که دوربین مداربستش به طور اتفاقی در نزدیکی خونش یه روح واقعی رو اسیر کرده. حالا موضوع از کجا شروع میشه؟ از اونجایی که شبا توی خونهشون صدا میومده، صدای عجیب و غریب. همزمان اون بلند میشده میدیده اون سر صدا از توی خیابون میاد، انگار که واقعا یه نفر نزدیک خونهشون داشته راه میرفته و پرسه میزده. چند بار چک میکنه هیچ چیزی رو نمیبینه. بعد که دوربین نصب میکنه اطراف خونهش، به خاطر همین سر صداها میاد توی دوربینه که نگاه میکنه میفهمه که واقعا اون سر صداها یه علتی داشته. حالا بیاید بریم ببینیم. مطمئنم که دارید میبینیدش. یک کودکی برای چند ثانیه نزدیک خونش میشه و بعد با حالت خیلی خمیده‌ای از اونجا دور میشه و کاملا ناپدید میشه. بعضیا میگن شاید دوربین خرابه، اما قضاوتش به عهده خودتون. خیلی شبیه این نبود که دوربین خراب باشه، چون کامل و واضح خونه‌های اطرافو داشت نشون میداد. نظرتون رو بنویسید. یه کاربر ردیت این کلیپ دوربین امنیتی شو بعد از اینکه که یه چیز غیر معمول در خارج از خونه‌شون دیده بوده، اونم حدود ساعت 3 بامداد این به اشتراک گذاشته. میگه یه موجودی میاد رد میشه شبیه آدم قد خیلی بلندی داره، اما من هر چقدر با دقت این ویدیو رو نگاه کردم اصلا شبیه آدم نیست، انگار یه وسیله‌ایه، اصلا مشخص نیست، واقعا ظاهرش مشخص حتی وقتی آهسته میکنی. حالا ممکنه یه موجود سوار یه وسیله‌ای باشه، اما نمیدونم چرا اینجوری دیده میشه. شاید به خاطر سرعت خیلی بالایی که این موجود داشته، حتی آهسته هم که میکنی باز مشخص نمیشه. یه مردی در حال ضبط یه شب عادی توی یک خیابون شلوغ بوده. توی اون زمان هیچ چیز غیر عادی ندیده بوده، اما وقتی که فیلمو مرور میکنه متوجه یه چیزی میشه. نگاه کنی، دیدی یه مردی از بین اون دوتا کامیون بدونه که اتفاقی براش بیفته بیرون اومد و از اونجا رفت. اصلا همچین چیزی امکان داره؟ بعد اینا انگار به هم وصلن اون دوتا کامیونا. نگاه کنید. یه شب دو مرد هنگام رانندگی به یه چیزی برمیخورن که هرگز انتظارشون نداشتن و به سرعت این عکسو میگیرن. یه زنی که لباس سر و پا سفید پوشیده ساکت کنار جاده ایستاده و انگار یه چیزی توی دستشه. نگاه کنید. در کمال تعجب یه پیام مهم برای شما داره. میگه اگر این کانال رو دوست دارید حتما سابسکرایب کنید و عضو خانواده ما بشید. حالا بریم سراغ ویدیوی بعدی. این ویدیو از دوربین زنگ در بوده و نیمه شب یک اتفاق رو ثبت میکنه. این خونه در حومه شهر در ایالات متحده بوده. بریم ببینیم. درست ساعت 3 صبح یه موجودی که نسبتاً کوچیکه و از حیاط عبور میکنه میاد از جلوی دوربین رد میشه.
در پایان ویدیو انگار یکی دیگه از اون موجودات که سمت چپم هست ظاهر میشه و بعد اون هم میاد رد میشه. نگاه کنین، اولیه بود و بعدش دومیه شکل میگیره و میاد رد میشه. خیلی میگن که این یک گابلینه. نظر شما چی؟ این چی میتونه باشه؟ این عکس‌های خانوادگی در طول یک سفر در طبیعت در سال 1998 گرفته شده. این دو تا عکس فقط چند ثانیه با هم فاصله دارن و ابتدا کاملا معمولی هن. اما چند سال بعد که این عکس‌های قدیمی رو نگاه کردن، یکی از اون بچه‌ها متوجه شده پشت ماشین سفید پارک شده در نزدیک درخت یه چهره قد بلند کاملا سفید ایستاده. توی عکس دوم چند لحظه بعد گرفته میشه، دیگه خبری از اون نیست و این خانواده هرگز نتونستن بفهمن که اون شب چه چیزی همراهشون بوده. این ویدیو یه ویدیوی مرموزه که اخیراً توی فضای مجازی زیاد پخش شده. یه موجود دریایی تو کشور ویتنام ثبت دوربین شده. ببینیم. انگار یه زن روستایی داره ظرف میشوره کنار این دریاچه یا رودخونه، نمیدونم چیه دقیقاً، ولی یه موجود سیاه که شبیه اندام انسانو داره میاد به صورت ماهی شنا میکنه و رد میشه. پاهاشو نگاه کنید، دقیقاً شبیه پای موجودات دریاییه و انگار از توی خشکی میخزه بعد میاد میره توی آب. خیلی گفتن شاید این یه پری دریایی باشه. این خانومه انگار میبینش بعد میترسه که اون موجود اینو ببینه، سری میشینه دوباره. نگاه کنید اینجا رو، اینجا میترسه میشینه. به نظرتون این ویدیو واقعیه؟ یه آقای جلوی پنجره‌شو ایستاده بوده که متوجه یه هیکل بزرگ و ایستاده بین درخت‌ها میشه. ببینید. این موجود اصلا شبیه انسان نیست، خیلی پهن و خیلی بلنده، بیشتر شبیه پاگنده هستش. نظر شما چیه؟ در 10 سپتامبر 2025 یه دوربین امنیتی یه چیزی رو روی پل ثبت میکنه، روی بزرگراهی در مکزیکو سیتی. ساعت 2:20 بعد از ظهر یه ابر غلیظی توی منطقه ایجاد میشه و باعث ایجاد رعب و وحشت در بین عابران پیاده میشه. بعداً تایید میشه که یه کامیون تانکر که مخصوص حمل گاز بوده اونجا منفجر میشه. 8 نفر قربانی این اتفاق بودن. نگاه کنید ویدیوشو. حالا خیلی گفتن که بین این ابر سفید چند تا شبح هم دیدن اما ثبت دوربین نشده بوده. چند ماه بعد در 25 می 2026 یه مرد جوان که خودش رو کاسی مینامه، اون سوار موتورسیکلتش بوده و داشته توی اون بزرگراه میرفته که یه چیزی رو ثبت میکنه. ببینیم.
Mientras avanzaba, su cámara captó un grito estremecedor. اینا همینطور که داره به جلو حرکت میکنه دوربینش یه صحنه ای رو ثبت میکنه. اگر توجه کرده باشید اول یه صدای وحشتناکی میاد و بعد یه شکل مبهم و نگران کننده پشت بلوکا شکل میگیره. دقیقا تو همون منطقه اتفاق افتاده دیگه. حالا خیلی فکر میکنن این موجود باعث واژگونی همون تانکر گاز شده و خیلی میان اونجا توی همون منطقه زیر اون پله میان گزارش تهیه میکنن و احساس ترس وحشتناکی میکنن و خیلی میگه شاید این اصلا روح یکی از قربانیان آتش سوزی ناشی از گاز اون تانکره باشه. خیلی هم که میگن یه توهمه. اما با توجه به صدا و این موجودی که اینجا ثبت شده باید آدم تصمیم بگیره که این ویدیو واقعیه یا نه. این ویدیو از شخصی به نام آندره هستش، مادری که توی هاوایی زندگی میکنه و به تازگی صاحبه فرزند شده. یه شب حدود 3:45 بامداد مانیتور کودکش چیزی رو ثبت میکنه که اونو آشفته میکنه. بریم ببینیم. همونطور که شنیدید انگار یه بچه اونجا هستش و داره صدا میزنه مامان، ولی این خانم میره چک میکنه هیچ کس اونجا نمیبینه و بعد میره سراغ همسرش بیدار میشه و توی خونه رو بررسی میکنه و چیزی پیدا نمیکنه، ولی میگه این یه چیز ماورایی بوده. حالا توی همون منطقه‌ای که هستن توی هاوایی اینا یه عکسی میگیرن از لب ساحل که یه اتفاق ترسناکی ثبت شده. بریم ببینیم. Of ancient Hawaiian stories or traditions, or I would call superstitions. It's probably just ancient Hawaiian spirit trying to get my attention. So take note of this stick here, right? Okay. So there's nothing to its left, but at the same time I look at this other one. I zoom in. Look at that. But I zoom. همطور که دیدید یه موجودی شبیه آدم که صورتش کاملا خاکستریه و حدقه چشمش کاملا خالیه ثبت این تصویر شده. حالا نمیدونم چقدر ربط داره به این ویدیو، ولی انگار مثلا چون توی همون منطقه زندگی میکنن میگن یه موجود ماورایی که اونجا ثبت شده و میگن یه کودکه و این صدایی که توی خونشون اومده میگه متعلق به این کودکی هستش که الان مثلا عکس شما دیدیم. حالا نمیدونم شما باورتون میشه یا نه. حالا به اینا کار نداشته باشیم بچه، دوربین خیلی دچار نقص شد، انگار یه موجود اونجا بود نمیتونه ثبتش کنه. یه شخصی یه کلیپ عجیبی از یک گوی درخشان نورانی که بین شاخه های یه درخت بلند معلق بوده ضبط میکنه. به گفته مردم محلی چنین مشاهداتی غیر معمول نیست. اونها ادعا میکنن که این نور مرموز هر از گاهی ظاهر میشه و قبل از اینکه دوباره ناپدید بشه توی همون منطقه باقی میمونه. در طول سالها مشاهدات مکرر نظریه‌های زیادی برانگیخته شده. برخی‌ها میگن که این یک پدیده طبیعیه که هنوز شناسایی نشده و خیلی‌ها میگن یک پدیده ماوراییه و اون رو به عنوان یه روح نگهبان یا حتی یک خدای ناظر توی اون منطقه توصیف میکنن. یه مردی توی تیک تاک با نام مستعار سارون فعالیت میکنه. اون حساب کاربری که داره مربوط به طالبینی و مجموعه کارت‌های تبریک و کلا از زندگی روزمره‌ش اینا توی اون حساب کاربرش ویدیو میذاره. اخیراً یه ویدیو از تپه پشت خونش منتشر کرده. نگاه کنید. And eventually he caught this. I can't make this shit up. I can't make this shit up, bro. What the fuck? I can't make this shit up, bro.
I can't make this shit up, bro. What the fuck is that? Jesus. Jesus Christ, no. Jesus Christ, no. What the fuck? I can't make this shit up, bro. There's something out on that hill, close to the ground, and you can't make out any shape to it at all. What you can see are two bright lights. همونطور که دارید میبینید یه چیزی روی اون تپه نزدیک زمینه و اصلا نمیشه شکلشو تشخیص داد که چیه. انگار 2 نوره که با هم روشن شدن و کنار یکدیگه قرار گرفتن و اون زمین همونطور که میبینید ناهمواره و انگار اینا یه جوری راه میرن که اصلا بالا پایین نمیرن، انگار روی هوا شناورن. اگر مثلا آدم بود چون پاشو روی زمین ناهموار میذاشت بالا پایین میشد دیگه، ولی انگار داره سر میخوره و میاد. حالا وقتی این ویدیو رو منتشر میکنه کامنت هایی که براش میذارن این بوده که همه بهش میگفتن اون یک مرد فانوسیه. بعد از مرد سگی میرسیم به مرد فانوسی. اون یه شخصیتیه توی خاورمیانه که توی تاریکی یه نوری رو با خودش حمل میکنه مثل یه فانوس و دور شهرها و اردوگاه‌ها رفت آمد میکنه و افرادی که اونو دنبال کنن دیگه بر نمیگردن. شاید بارها شنیده باشید خیلی از کاوشگرا وقتی تو ساختمان‌های مترو که میرن با اتفاقات ترسناکی روبرو میشن وقتی که برمیگردن خونه‌شون. حالا یه جستجوگری داشته از کنار یه خونه خالی رد میشده، واردش میشه و فکر نمی‌کرده چیزی ترسناکی حالا ثبت دوربینش بشه و براش اصلا آماده نبوده. حالا بیاید بریم ببینیم چی ثبت کرده. بچه اینجا نگاه کنید، انگار در باز میشه، یه سایه‌ای شبیه سایه انسان روی در میفته و انگار یه جوری حرکت میکنه برای اون کسی که داره فیلم میگیره، انگار داره دست تکون میده و باید با دقت این ویدیو رو نگاه کنید تا متوجهش بشید خیلی کم رنگه اون سایه. آپلود کننده میگه اونا حتی بعد از اون دور میل کم گشتن که ببینن کسی مخفیانه وارد شده یا نه، اما هیچ کس اونجا نبوده. ظاهرا چیزی که توی اتاق بوده تصمیم میگیره با اونا برگرده به خونه‌شون. زمانی که تو خونه بوده متوجه میشه گوشیش داره ریز حرکت میکنه، برای همین با یه گوشی دیگه شروع میکنه به فیلم گرفتن. اگر به این گوشی نخ وصل بود توی این فاصله نزدیک مشخص میشد، اما دیدی که هیچی نبود. خیلی میگن ممکنه از اون مکان یه موجود ناشناخته رو با خودش آورده باشه. نظر شما چیه؟ توی این ویدیو ما در حال تماشای فیلمی هستیم که توسط دوربین امنیتی ضبط شده. یه مردی رو داریم میبینیم که با آرامش داره توی خیابون قدم میزنه و سطل بار از گلو بر پشتش داره. اولش صحنه کاملا معمولی به نظر میرسه، اما قبل از اینکه اون از کادر خارج بشه دوربین یه چیزی کاملا تکون دهنده رو ثبت میکنه. As we can hear, the voice of a little girl calls out to the man, causing him to turn around. As soon as he همونطور که ما داریم میشنویم یه صدای دختر بچه توی تصویر میاد که مرد رو صدا میزنه و باعث میشه که اون برگرده. به محضی که دوباره به خونه نزدیک میشه یه بار دیگه صدا رو میشنویم، اما این بار دختر از اون میخواد که به اون گل بده. مرد مطلقا کسی رو نمیبینه و تصمیم میگیره به راه خودش ادامه بده.
اما خیلی زود با چند نفر از ساکنان محلی روبرو میشه که اونا از این آقا میپرسن چرا رفته در اون خونه، چون هیچ کس اصلا اونجا نیست، برای چی رفته نزدیک اونجا شده و اونجا کاملا متروکی هستش. بعد از اینکه مرد این حرف رو میشنوه، حالا این مرده وقتی که صحبت‌های همسایه‌ها رو میشنوه، از اونجایی که مطمئن بوده یه صدای دختر بچه شنیده، برمیگرده و اونجا یه قولو میذاره و اعتقاد داشته که اونجا یه موجود ماورایی بوده که گل میخواسته. حالا چیزی که ثبت دوربین شده خیلی عجیبه، نگاه کنی. وقتی که مرد میره گلو میذاره، انگار یه دست اونو میگیره. خیلی از مردم منطقه معتقدن که اون خونه جن زده هستش و این آقا حالا به هر حال میاد گلو برای اون موجود میذاره. همونطور که داریم میبینیم انگار یه چیزی توی اونجا حرکت میکنه و گلو به سرعت داخل خونه میکشه. متاسفانه ویدیو کمی بعد تموم میشه و ما هیچ ایده‌ای نداریم که اونا چه واکنشی نشون دادن، یعنی که اصلا متوجه شدن یا نه. ولی من خودم با دقت نگاه کردم، دقیقاً وقتی که گلو برمیداره این اصلا متوجهش نمیشن. بچه همونطور که میدونید بعد از جنگ خیلی کانال‌ها افت شدید کردن، کانال منم همینطور شده. هر چیزی که من از شما انتظار دارم اینه که کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو به اشتراک بذارید، کامنت بذارید، لایک کنید تا یه ذره کانال درست بشه. ممنون ازتون، خدا نگهدار.